وطن، وطن یعنی همه آب و همه خاک. وطن یعنی همه عشق و همه پاک. وطن یعنی پدر، مادر، نیاکان و به خاک و خون بجستن عهد و پیمان. وطن یعنی هویت، اصل، ریشه، سرآغاز و سرانجام و همیشه. وطن یعنی نگاه هموطن، دوست، هر آنجایی که دانی هموطن اوست. وطن یعنی زلال چشمه پاک. وطن یعنی درخت ریشه در خاک. وطن یعنی بلندای دماوند، سمندر دل در آتش پای در بند. وطن یعنی وطن استان به استان، خراسان، سیستان، سمنان، لرستان. کویر، لود، کرمان، یزد، ساری، سپاهان، حکمتانه، بختیاری. طبس، بوشهر، کردستان، مریوان، دو آذربایجان، ایلام و گیلان. عراق و فارس، خوزستان و تهران، بلوچستان و هرمزگان و زنجان. وطن یعنی عراق و لار و شیراز. وطن یعنی قم و کاشان و اهواز. وطن یعنی سرای ترک با فارس. وطن یعنی خلیج تا ابد پارس. وطن یعنی به هر ایل و تباری، وطن را پاسداری، پاسبانی. وطن یعنی همه شیرین کلامی، عفاف و عشق در شعر نظامی. وطن یعنی نگاه مولوی سوز، حضور نور در شمع شب افروز. وطن یعنی جزیره، سرزمین، کوس، طلوع آفتاب شعر از توس. طلوع آفتاب شعر